سلام علیکم، یرقان هستم و تو این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که چجوری مشکل خروجی PSD توی برنامه اینفینیت پینتر رو رفع کنید. خب خیلی سریع بدون مقدمه وارد برنامه میشیم. خیلی خب وارد برنامه میشیم. بذارید براتون یه قاب جدید اضافه کنم، اندازش مهم نیست، میسازیمش. بعد خب بذارید براتون یه چند تا شکل بکشم که بعدا بتونیم وقتی خروجی میگیریم توضیح بدم مشکلشو. خیلی خب، حالا از 3 نقطه بالا سمت راست گزینه اکسپورت رو میزنیم، یه اسم براش مینویسیم، مهم نیست چی باشه، مینویسم یرقان PSD تست. خب حالا فرمتش رو میذاریم روی PSD که بتونیم داخل فتوشاپ بازش کنیم. حالا این ذخیره شده داخل حالا گوشی یا تبلتتون و الان باید برید اونو پیداش کنید و ببریدش روی ویندوز. خیلی خوب، من الان آوردمش براتون روی دسکتاپ، بازش میکنم. خب وقتی باز میشه تو نگاه اول شاید مشکلی نبینید، ولی اگه یه لایه رو بگیرید و جابجاش کنید میبینید که کادر باوندینگ باکس داره جای اشتباهی رو نشون میده، در صورتی که لایه ما خیلی کوچیک‌تره. خب این مشکل از کانال آلفاه. یه راه حل سادهش اینه که شما پاک کن رو انتخاب کنید و گوشه تصویر یا هر 4 تا گوشه رو مثلا پاک کنید و میبینید که درست میشه. ولی خب راه حل خیلی به درد بخوری نیست. بهترین کار اینه که اگه تعداد لایه‌هاتون خیلی زیاده تمامش رو انتخاب کنید، از این بالا منوی ادیت، ترانسفورم، فلیپ هوریزونتال یه بار میزنید و دوباره همین کار انجام میدید، ادیت، ترانسفورم، فلیپ هوریزونتال. و الان اگه اون لایه رو دوباره انتخاب کنید میبینید که باوندینگ باکس داره جای درستی رو نشون میده و به همین راحتی مشکلش حل میشه. اگه این ویدیو به کارتون اومد میتونید با یه لایک منو خوشحال کنید. فعلا بدرود به همگی.